با این تمرین تا اینجا، شما با این تمرین میتونید محاسبه بکنید که با تغییرات بسیار کوچیک به راحتی تا همین 2.5 ماه دیگه‌ای که باقی مونده به راحتی تو همین مدت میتونید فروش تلفنی خودتون رو 2 برابر کنید. الانی که این تمرین رو نوشتید تاریخ بنویسید، تاریخ امروز رو بنویسید، مبلغ فروشتون هم بنویسید که تا الان ماهانه چقدر میفروختید، چند تومن میفروختید، 10 میلیون تومن، 100 میلیون تومن، 1 میلیارد تومن، نمیدونم 2 میلیارد تومن، هر چقدر میفروختید اون بنویسید. روز آخر اسفندم برگردید و نگاه بکنید به این کاغذ، ببین چقدر تغییر میکنه. الان مشخصه، الان فروش امروزتون مشخصه چقدر. آخر اسفند بیاین ببینید، بعد با این درصدایی که نوشتین، چون این درصدا به هم دیگه ضرب میشه دوستان عزیزم، با این درصدایی که نوشتین مقایسهش کنید، میبینید که شما دقیقاً بر اساس این درصدا مثلا اینا رو ضرب کردیم با هم، اومده مثلا شما 1.2 برابر میشه فروشتون، یعنی 20% رشد. میبینید که تا آخر سال همینقدر رو رشد کردید. اگه دیدین مثلا شده 202، یعنی 2 برابر میشه فروشتون. این خیلی مشخص میکنه. من قاطعانه به شما میگم، به عنوان کسی که سالها توی شرکت‌های مختلف کار فروش انجام دادم، مشاور فروش بودم، با چشم خودم دیدم اعداد و ارقام که تغییر میکنه با همین تغییرات کوچیک. از این به بعد شما قرار شد که جواب‌های نه رو بشمارید. از این به بعد از هر لحظه که میگذره دوستان عزیزم استفاده کنید برای شبکه سازی. میتونه تبادل بانک اطلاعاتیمون باشه، مثلا من با ایشون بانک‌های اطلاعاتیمو تبادل کنم. یکی دیگه شبکه سازی یعنی همون لید جنریشن، یعنی من بیام اون مشتری‌های بیشتری رو وارد قیفم بکنم، همیشه قیفم رو پر نگه دارم. به این میگن چی؟ شبکه سازی. شبکه سازی یا نتورکینگ یعنی من دوستان بیشتری رو پیدا بکنم. من فروشنده چه کاری بهتر از این؟ تا حالا بهش فکر کردید؟ در روز دارم با 100 نفر آدم جدید صحبت میکنم، با 100 نفر حرف میزنم، دوست پیدا میکنم. یادمه من روزی فروشنده بودم، خیلی ها رو ندیده بودم، یعنی خیلی از همین الانم خیلی از کسایی یه چیزی بهشون فروختم و ندیدم، ولی بعد از یه مدت می‌بینم مثلا یه چیزی ارسال میشه پستی جلوی دفتر رو، مثلا شیرینی فرستاده از شهر، از کرمان مثلا برام شیرینی فرست، یا از مشهد زعفرون فرست، من یه چیزی فروختم بهش، تازه برام یه هدیه‌ای ارسال کرد. چی بهتر از این؟ چه فرصتی برای من هست که هر روز با آدمای جدید صحبت کنم. فروش رو دوستان عزیزم تبدیل بکنیم به یه حرفه فان، به یه حرفه‌ای که شما رو ارتباطاتتون رو رشد میده، قویتون میکنه. این خیلی فرق داره که دیدگاه شما نسبت به فروش چی هست. من مهمه که شما باور داشته باشید خودتون رو. هیچ تغییری، 1000 تا کتاب بخونید، 1000 تا دوره برید، بدون اینکه باورتون رو عوض بکنید اتفاق نمیفته. هر چیزی ابتدا در ذهن شما اتفاق میفته، بعد در دنیای خارجی، در دنیای واقعی، هر چیزی که تو ذهنتون باشه همون اتفاق میفته. بسازی. شما چی کم داری از فروشندهایی که الان ماهی چند میلیارد، یک فروشنده تلفنی داره ماهی چند میلیارد فروش انجام میده، شما چی کم دارید ازش؟ گفتم به صدا و به نمیدونم لهجه و این چیزا هم نیست. کسی من دارم ماهی الان مثلا 150 200 بیشتر 300 400 میلیون فروش داره، لکنت زبان داره. حالا شما از روبرو ببینی کسی که لکنت زبان داره، باش همدردی میکنی و تحملش میکنی، ولی پشت تلفن که نمیتونی تحملش کنی، ولی داره فروش انجام میده. شما چی کم دارید ازش؟ چرا کم ببینیم خودمون رو؟ دوستان عزیزم فروش کاملا ذهنیه. عدد ذهنیتون رو هر چقدر بذارین همون قد ست میشه. ست کنین رو 20 میلیون تومان، بهتون قول میدم 2 تومن پایین بالا میفروشید. 200 تومن ست بکنین همون قد میفروشید. 2 میلیارد ست باور کنه ذهنتون. به ایمان داشته باشید به خودتون که چقدر قراره بفروشید. چی کم دارید از دیگران؟ دنبال صندلی نباشید، دنبال این که مثلا یه مقام برید مدیر فروش بشید. فروش لذت بخشه. دنبال عدد باشید، لذتتون رو به عدد و ارقام، به پول وصل کنید، نه به جا. آقا من چرا مدیر فروش نشدم؟ چرا فلانی گذاشتن جای من مدیر فروش، منو نذاشتن؟ من که سابقم بیشتر بوده. چرا اونو این کاری کردن منو اینجوری کردن؟ چرا؟ بابا چی کار داری؟ برو بشین بفروش، عددت رو ببر بالا. عدد مهمه.
عددت مهمه. با اون لذتت رو وصل کن به عدد، به هدفی که میزنی، به تارگتی که میزنی، نه به چیزهای سبک، نه به چیزهای بچگانه. خودت آخرش می‌بینی 5 سالت گذشت، آخر ته صف موندی. دست خودته. رشد تو دست. هیچ شغلی مثل فروشندگی نیست. شما بری شغلای دیگه زحمت میکشی، کار میکنی، اگه بخوای درست پول در بیاری نمیشه، بالاتر از یه حدی نمیتونی بری، ولی فروش تهش بازه. همین امروز تصمیم بگیری تا آخر برج عددی که دریافت میکنی متفاوت خواهد بود. خیلی مهمه دوستان عزیزم که باور کنی خودتون هر آنچه که نیاز دارید در وجودتون هست. هر آنچه که نیاز دارید. یعنی چیزی نیست که بگی ربانی الان من نمیتونم فرمول الان توی امروز که با هم دیگه صحبت کردیم چیزی بود که مشکل باشه؟ مثلا چیزی بود که پیچیده باشه؟ مثلا یه چیزی بود وای این عجب چیزی بود؟ نه بابا، همین فروش. الان شما برید توی امریکا بهترین دوره فروش تلفنی رو ببینید، همینه، فقط اجراش کنید. پس باور به خودتون مهمترین عامل موفقیته. اگر خودتو باور بکنی تازه استعدادات میدونید چرا ما بعضی از مواقع میمیریم از این دنیا، میریم و استعدادهامون شکوفا نمیشه؟ فقط دلیلش عدم باوره. تو وقتی باور بکنی، وقتی یه بچه رو نگاه کنید، وقتی این باور رو بهش میدی که تو نقاشیت خوبه، میشینه بهترین نقاشی از خودش به جا میذاره. ولی وقتی که نه، کسی این باور رو در وجودش ایجاد نکنه یا خودش نفهمه که همچین توانایی داره، هیچ ممکن تا آخر عمر یه نقاشی خوبم از خودش به جا نذاره. پس استعدادهای ما موقعی بیرون میان، توانمندی‌های ما موقعی شکوفا میشن که ما باور کنیم خودمون رو. برای اینکه خودمون رو باور بکنیم اول باید به خودمون نشون بدیم. و ذهن ناخودآگاه ما جالبه، بین فیلم بازی کردن دوستان عزیزم و واقعیت نمیتونه تفاوت رو احساس کنه. مثلا شما اگه خودتون رو یه فرد موفق نشون بدین، ذهن ناخودآگاه شما باور میکنه. گفتم برید یه فیلمی هست روی ویدان از امی کادی، استاد دانشگاه هاروارد، این موضوع رو میگه ذهن ناخودآگاه شما اینطوری گول میخوره. اگر 10 بار بهش بگی من نمیتونم، شاید دروغم گفتی، شاید اشتباه گفتی نمیتونی، ولی اون باور میکنه شما ناتوانید. اگر 10 بار بهش بگی که من میتونم، من قوی هستم، من میتونم امروز تارگت رو بزنم، خواهی زد. پس بنابراین باید موفق به نظر برسی. از تیم شاکیا بیاین بیرون. اگر میبینی همکارات آدمای منفی هستن، یه جوری دیگه سر گفتگو رو باشون باز نکن. یواش یواش خودشون دور میشن از تو. اشکالی نداره. بشین سر جات تنها بفروش، برو خونت. اگر آدمای قوی هستن تو رو رشدت میدن، ارتباطت نزدیکتر کن باشون. از تیم بهانه‌جوها میگه آره شرکتمون اینجوریه، مدیرمون اینجوریه، اون بد اخلاقه، اون اینجوری به ما امروز سلام کرد، امروز نمیدونم اینطوری هوا آلوده شده نمیریم، امروز فلان شده اون کارو نمی‌کنیم. بیا بیرون از این تیم. آخرش خودت ببین، چون عمر ما چه کار کنیم چه کار نکنیم داره میگذره، کنتور داره میندازه. اینجوری نیست که حالا که کار نکنیم بذار یه ذره زرنگ بازی کنیم کار نکنیم کسی که نمیفهمه که. بابا این کنتور عمر ما داره میگذره. چه توش ببین الان پول در آوردن زیاد زحمتش با پول در نیاوردن یکی شده. خب پس وقتی در زمان میگذره چرا من خوب نفروشم؟ چرا بیشتر اعداد بزرگتری خلق نکنم؟ یه استادی داشتیم میگفت همین الان فروشتون رو بنویسید. ما مینوشتیم، میگفت حالا یه صفر بذارین جلوش، گفت مطمئن باشید این رو تا آخر سال میزنید. ما هم گفتیم عجب آدمیه. باور کنید دوستان عزیزم، من خودم یک نفر زدم و رسیدم بهش در عرض کمتر از 6 ماه. نه این که بگم 2 بر، من دارم به شما میگم 2 بر، چون مغز خودم هم اونقدر هنوز چیز نشده، باور نکردم. ولی من اون روزی که این استاد ما گفت صفر رو بذارید جلوش، صفر رو گذاشتم و واقعا 10 برابر شد فروش ما. پس میشه. پس همه چی توی ذهن ما میگذره. از این تیم بیایم بیرون، تیم بهانه‌جوها، تیم شاکیا. رقابت مثبت کنید، سعی نکنید رقابتتون به درگیری بیفته. خودتون الکی مشغول میشین. اون اینو گفت، اینو گفت، آقا به اجازه این کاری کرد. بابا ول کن، بچسب به فروش کار، تموم کن. تمومش کن. خودتو مشغول. ذهن یه چیزی داریم دوستان عزیزم، حتما برید تحقیق کنید. تو همه کلاس‌ها من به بچه‌ها میگم برید در رابطه با این مبحث علمی تحقیق کنید. بهش میگم مدیریت توجه. میگه انسان توجهشو به هر چیزی که
متمرکز کنه همون رو به دست میاره. اگر تو ذهنیتت رو درگیر شکایت و آلودگی هوا و تحریم و نمیدونم نفروختن و سقف فروختن و ما گرون محصولاتمون و انبار اون همیشه کامل نیست و نمیدونم ایکس و ایگرگ و ایناست، خودت رو متمرکز اون بکنی، واقعا همونا جذبت میشه. از اتفاق تا زنگ میزنی میگه آقا انبار شما که کامل نیست، برو بابا شما قیمتتون گرونه. دقیقاً همون چیزی که بهش توجه کردی برای تو به دست میاد. یه چیز علمیه، چیز انگیزشی نیست. برید تحقیق بکنید توی گوگل مثلا مدیریت توجه چیه. شما به هر چیزی که توجهتون رو متمرکز میکنین همون اتفاق میفته. پس توجه خودتون رو از شکایت کردن و بهانه و این چیزا بیارید بیرون. سعی بکنید که سطح انرژی خودتون رو بالا نگه دارید. حالا چجوری بالا نگه دارید؟ یکی تنفسه که دوست عزیز ما چهره بخش خیلی قشنگ گفتن. تنفس عمیق داشته باشید، تنفس شکمی داشته باشید. خیلی میتونه کمک بکنه به شما، خیلی میتونه کمکتون کنه. دوستان ازم تحرک، سعی بکنید هر چند دقیقه یه بار بیستید، راه برید. پولی که دریافت میکنید برید یه دونه ساعت الکترونیکی بخرید. دوستان ازم ممکنه اون یادآوری بکنه به شما که پاشید از جاتون و یه تنفسی انجام بدید. بعد نیست حالا که شما همش نشسته از کارتون یه چیزی رو داشته باشید که بهتون یادآوری بکنه که پاشید از جاتون. و یکی دیگه تغذیه‌تون هست. سعی بکنید که مواد غذایی کربوهیدرات‌ها کمتر مصرف بکنید. بعضی از فروشنده‌ها رو دیدم که کنارشون شکلات و نمیدونم شیرینی و بیسکویت و اینها میذارن. این اشتباهه، چون قندو میبره بالا بعد یه دفعه میندازه پایین، اصلا خوب نیست. خب سعی بکنید پروتئین داشته باشین. هر دفعه هر چند ساعت یه بار به جای اینکه هی شیرینی و شکلات و اینها میل بکنید، سعی بکنید غذاتون رو به تکه‌های کوچیک تقسیم بکنید. مثلا 11 صبح یه مقدار غذا بخورید، تو مرتبه 2 یه کمی غذا بخورید، بعد از ظهر همینطور. غذا هم بیشتر چی باشه؟ پروتئینی باشه. حتی تخم مرغ دوستان عزیزم بخورید، خیلی بهتر از اینه که یه غذای از بیرون بگیرید یا نمیدونم شیرینی بخورید، شکلات بخورید، چیزا رو بخورید. میتونید همیشه توی دفترتون، توی محل کارتون آماده داشته باشین که اگه غذایی هم نداشته باشید میتونید از تخم مرغ استفاده کنید، چون پروتئین بسیار سالمی هست. یکی از کتاب‌هایی که گفتم برای اطلاعات بیشتر، برای منابع مطالعه‌ای بیشتر باید مطالعه بکنید یا برای اعضای تیمتون بگیرید که همه بخونن، کتاب دقیقاً چه بگویید بخرید و برید این رو آموزشش بدید به تیمتون، به اعضای تیمتون. خیلی میتونه شما رو کمک بکنه. خب چند تا سوال اومده برای من این سوالات رو جواب میدم. شما عزیزانم اگه سوالی داشته باشین من در خدمتتون هستم. یکی از دوستان پرسیدن با مشتری ناراضی چطوری رفتار بکنیم؟ دوستان عزیزم، مشتریان ناراضی با این فرایندی که میگم، اول از همه بشنوید، گوش کنید. وقتی تماس میگیره میگه آقا جان این چه پشتیبانیه که شما دارید، من فلان موقع خریدم، بذارین بگه، پس گوش میکنید. بعد چی کار میکنید؟ خلاصه سازی میکنید. میگین ببین درست متوجه شدم، یعنی شما الان 20 روزه که محصول ما رو خریدید ولی نتونستین ازش استفاده ببرید؟ میگه آره دقیقاً همینطوره، 20 روز پول دادم خریدم ولی به خاطر مشکل فنی که داشته هیچ کس هم نیومده جواب بده. عجب. خب میتونم اون شماره تلفنتون رو داشته باشن که باش خرید انجام دادین، من تو سیستم ببینم فاکتورتون رو کدوم فروشگاه زدن؟ بله. تلویزیونتون 63 اینچ بوده درسته؟ آره 63 اینچ بوده. خب خودتون نصب کردید یا نصاب اومد؟ نه خودمون نصب کردیم. خب این اولا اشتباه این کارو کرده. خب قرار نبوده خودش نصب کنه، باید ما نصب می‌کردیم براش. ولی من این اشتباه بهش نمیگم. میگم خیلی خوب نگران نباشید، این با توجه به این مدلی که داشته ممکنه اشتباهاتی داشته باشیم توی نصبش. من با همکاران پشتیبانیم هماهنگ میکنم که این کار برای شما انجام بدم، با شما تماس خواهند گرفت. پس با مشتریان ناراضی باید ابتدا بشنوید، بعد خلاصه سازی میکنید، تحویلشون میدید، بعد ازشون تایید میگین که آیا درست بوده یا خیر، و بعد یک اقدام برای بهبود انجام میدیم. یکی از سوالا گفتن تیم فروش هم خوب شروع میکنن ولی وقتی به 50 تماس میرسن و نتیجه مطلوب نمیگیرن دلسرد میشن و درست کار نمیکنن. پورسانت خوبی هم دارن ولی نتیجه نمیگیریم از تیم فروش هم. با همین رو باشون کار بکنید. تعداد نشنیدنشون که ببینید چند تا نباید بشنون که یه بله داشته باشن. بعد براشون محاسبه کنید که هر نهی چند میارزه. وقتی محاسبه میکنم میبینن هر نهی براشون 50,000 تومان 100,000 تومان میارزه، دیگه همینجور هی شروع میکنن تماس گرفتن حتی اگر نبشنون. دوستان عزیزم نشنیدن رو شخصیش نکنید. وقتی ایشون تماس گرفتن به ایشون میگم همچی دوره‌ای هست، ایشون میگه نه خیر نمیخوام،
ایشون نخی نمیخوایم به من ربانی نگفته نخی نمیخوایم، به پیشنهاد من گفته نمیخوام و ایشون هم هیچ اشکالی نداره. ممکنه دوره بعدی من رو بخره، ممکنه که اصلا الان نیازی نداشته به این موزه. پس وقتی کسی میگه نخی نمیخوام، به شما نگفته، داره به پیشنهاد شما. شاید هم میگه الان نمیخوام، فقط الانش رو تو دلش گفته. پس شما نمیتونی تو دلت ناراحت بشی، بذار بعداً 2 مرتبه بهش پیشنهاد میدی. پس نشنیدن رو هیچ موقع شخصیش نکنید و عدد ارزش نه رو حساب بکنید. هر نهی چند میارزه براتون. بعد میبینید که دیگه از نشنیدن هراس نخواهید داشت. خب یکی دیگه از دوستان میگن که من وقتی 3-4 تا نه در تماس‌هایم میشنوم انگیزه ادامه کار رو ندارم و به خودم و کارم شک میکنم. خیلی به خودم انگیزه میدم ولی بعد از چند تماس منفی دیگه نمیتونم ادامه بدم. یک راه عملی بدین. دوستان عزیزم، همین که گفتم، یک کتابی هست از آقای تونی رابینز، موفقیت در 20 روز. این یک کمی اومده اصول NLP رو به شما آموزش داده. NLP یعنی برنامه‌ریزی عصبی کلامی. اومدن به این نتیجه رسیدن که ذهن انسان مثل کامپیوتر میمونه. ذهن انسان رو میشه برنامه نویسیش کرد. خب و بعد شما میتونید نه ها رو که الان وحشتناکه برای شما برنامه‌ریزی بکنید به یه چیز قشنگ خنده‌دار. مثلا میتونید ربطش بدین. شما 10 مرتبه هر نه رو وصلش کنین به یه تصویر خنده‌دار که مثلا خیلی خندتون گرفته اون لحظه که این اتفاق افتاده. دیگه از نه شنیدن هراس نخواهید. یک کارکرد عملی. ببینید چه چیزی تا حالا خیلی خندوندنتون. مثلا یه روزی با یکی از دوستاتون داشتیم میرفتیم، اون دوستتون یه دفعه افتاده زمین و شما الکی دست خودتون نبوده، باید ناراحت بشین وقتی یکی میفته دیگه. شما زدین زیر خنده. اگه همچین چیزی تو ذهنتون هست، مثلا میتونید این نشنیدن رو به اون وصلش کنید. 10 مرتبه این تصویر رو جایگذاری میکنید و بعد دیگه نشنیدن براتون مهم نیست. یا نه رو به یک کیسه پول تشبیه بکنید که وقتی هی میخوایم بگیریدش، مثلا با یکی داریم بازی میکنید، این کیسه پوله وقتی میخوایم بگیرینش یکی از دوستاتون هی میکشتش بالا. مثلا داریم بازی میکنید، تا میایم بگیریدش میپریم بالا بگیرینش، اون میکشه بالا. 2 مرتبه میرین جلو. اینو میتونید نشنیدن رو نشنیدی که نه. این همه فروشنده نمیشنن، بعدم بهترین ماشین رو سوار میشن. اون کسی که نخریده ضرر کرده از شما. اون کسی که با شما معامله نکرده ضرر کرده. من همیشه به بچه‌ها میگم که بله به 1000 نفر تماس میگیریم که یک دوره رو از ما بخرن. 100 نفر از این 1000 نفر میخرن. اون 900 نفر ضرر کردن. چون میتونستن بیان زندگیشون رو تغییر بدن. پس بنابراین شما نباید ترس داشته باشید. شما دارید تلاش میکنید که به دیگران کمک کنید. کسی نمیخواد. ناراحتیش برای شما چیه؟ مگه اصلا شما رو میشناسه؟ بذار اصلا بگه نه، 2 تا فوتم بکنین گوشیه بذارید. بیایش کنید. مهم نیست. نه که نه. ببینید بحث قیمت رو شما هیچ موقع سریع پیش نکشید. اینکه اول از همه شما قیمت رو میگید، چون مشتری هی میخواد ببینه قیمتشن. حالا چند میگیری این کارو بکنید؟ سعی بکنید به تعویقش بندازید. قیمت دادن رو پس خیلی سریع رو نکنید. بیایید در ذهن خودتون ببینید که ارزش محصول شما یا خدمات شما برای مشتری چقدره. سعی بکنید این ارزش رو در ذهن مشتری بالا ببرید. هی در رابطه با ارزش‌های دیگه‌ای که میسازه. مثلا دوری از چی؟ دوری از یه ضرر بزرگ. مثلا بعد میگه قیمت دوره شما خیلی گرونه، 30 میلیون تومان. من میخواین چیکار بکنید؟ میگیم شما حساب بکنید که هزینه نیامدنتون تو این کلاس چقدره. اگر نیاین چه اتفاقی براتون؟ میدونید رقبای شما میان خیلی راحت شما رو پشت پا میذارن میرن. حیف نیست؟ میگم ضرر نیومدنش رو بزرگ میکنید. شما بیاین ببینید که وقتی یه مشتری بحث قیمتی داره، این بستگی به ذهنیت شما داره. بدونید علم نشون داده، تحقیقات نشون داده که قیمت در رده آخره. برای مشتری اون اطمینان بالاتر از قیمته. برای چی مشتری وقتی یه ماشین قیمتش هست 200 میلیون تومان، چرا 2 میلیارد تومان میده میره یه BMW میخره؟ چه دلیلی داره؟ میتونه یه ماشین بخره 200 میلیون تومان. چرا 2 میلیارد تومان میده؟ دلیلش چی میتونه باشه؟ اطمینان میکنه. اطمینان به این ماشین بیشتر داره. پس نمیتونیم بگیم این قیمت خیلی مهمه. چقدر آهن اون ماشین برده؟ این چقدر آهن برده؟ چقدر پلاستیک اون ماشین برده؟ چقدر این پلاستیک برده؟ خب میبینید که خیلی شبیهن این 2 تا ماشین با هم. ماشین چینیه با این ماشین آلمانی خیلی شبیه از لحاظ متریال.
چرا قیمتش 1/10؟ چرا اینقدر تفاوت هست؟ به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اصلا قیمت برای مردم مهم نیست. برای ما فروشنده ها الکی بزرگش کردیم خودمون برای خودمون بزرگش کردیم. الان عددت رو بیار رو 50 میلیون، دیگه 30 میلیون هم برات کوچیک میشه. بیار عددت رو بالاتر. پس بنابراین قیمت آیتم نهایی تصمیم گیریه. قبل از قیمت کیفیت شما مطرحه، سرعت شما، قابل اعتماد بودن شما. از کجا معلوم از شما بخرم شما محصولت رو درست برسونی؟ از کجا معلوم کل پولم رو نخوری؟ از کجا معلوم اصلا به درد نخوره؟ اینا برای مشتری مهمه. ریسکش برای مشتری مهمه. شما محصول گرون قیمت، من میدونم یه محصولی ما داریم خرید میکنیم خیلی گرون قیمته، خیلی گرون قیمته. خب این مواد ایرانیش 1/20 1/30 این قیمته. چرا ما داریم از اون کمپانی خارجی میگیریم که باورمون هم اینه که کیفیتش با ایرانی مو نمیزنه؟ چرا؟ چون سبب فروش کالای نهایی من میشه. میگم مواد اولیه من اتریشیه. عقل چی میگه؟ عقل مگه نمیگه اگه مواد ایرانی 1/20 1/25 قیمتش و کیفیتش هم یکیه، من برم چیه بخرم؟ مواد ایرانی بخرم. برای چی اتریشی رو میخرم؟ با هزار منت هم هست. مثلا میگه حالا این 200 کیلو بهت میتونم بدم الان. خیلی بر من بحث نایابی و وارداتش سخته و اینها میکنه. چرا؟ چون میدونم محصول نهاییم رو من چند برابر قیمت میفروشم. چون میگم مواد اولیه‌اش اتریشیه. پس بنابراین برای بحث قیمت مهم نیست، برای بحث ارزش برای من. میگم این درسته 25 برابر قیمته، 2500% گرونتره. خب ولی چیه؟ ولی سود بیشتری به من میرسونه. پس شما باید اون سودی که مشتری از محصول شما میبره رو بزرگ کنید تو ذهنش. اون ضرری که اگر از شما خرید نکنه چقدر بزرگه، اونو تو ذهنش بالا ببری. اینه که بالا ببری دیگه قیمت میشه. ولی اگر من اول از همه قیمتمو میگم اوه این گرونه خداحافظ. ولی وقتی من این فرایندی که امروز به شما آموزش دادم قدم به قدم رو ببرید جلو، فایده رو تو ذهن مشتری بالا ببرید، بگید که نخریدنش چه ضرر بزرگی براش داره و خریدش چه منفعتی داره براش، اون موقع است که دیگه قیمت رو نادیده میگیره. سوال، ببینید دوستان عزیزم، سوال رو شما برای پیدا کردن نیاز واقعی مردم باید بپرسید، نه سوال برای اینکه قیمت مهم نیست. چرا قیمت مهم نیست؟ ما گفتیم یکی از فایده‌هایی که همه میخوان چیه؟ اینه که صرفه‌جویی توی پولشون بکنن. شما باید بهش نشون بدین که چیزهایی مهمتر از قیمت هم هست. اون چیزهایی مهمتر از قیمت همون کشف نیازهای واقعیشونه. ببینی نیاز واقعیش چیه. الان یکی هستی، الان شما خودت اگر خونت رو بخوای دکوراسیون بکنی و جایی نداشته باشی برای موندن، باید بری تو هتل بمونی یا والاخون بشی، نمیدونم جایی نداشته باشی، آیا حاضری یه مقدار گرونتر بدی ولی به یه گروهی بدی که سریعتر خونت رو دکور بکنن؟ بله یا نه؟ بله، هممون همینطور هستیم. پس من باید بفهمم با سوالام که چقدر وقت داری؟ چقدر وقت داری برای اینکه دکور بکنی خونت رو؟ پس این خیلی مهمه. وقتی من قبلش نیاز واقعی شما رو بفهمم، اون موقع است که دیگه قیمت میره موردهای بعدی. پس چه سوالی بپرسم؟ سوالات اکتشافی بهش میگن، سوالاتی که نیاز اصلی. چون بعضی از مواقع مشتری یه چیزی میگه ولی نظرش یه چیز دیگه است. شما باید سوالات چی بپرسی؟ اکتشافی، که ببینید که نیاز واقعی مشتری چیه. وقتی نیاز واقعیش رو پرسیدی دیگه همش رو اون مانور میدی. همش میری دیدین مشاوران املاک همش میبینن که این دید براش مهمه. هی به خانم میگم ببین پنجرهشو پشت ظرفشویش پنجره داره. شما وقتی اینجا دارین لباس داری ظرفا رو میشورید، تمام تهران زیر پاتون. نگاه بکنید چه دیدی داره. شما نگاه کنید وقتی تو پذیرایی میشین تمام پنجره‌ها قدیه، از 10 سانتی متری کف پنجره است تا سقف. هی درباره قیمت صحبت میکنه یا داره در رابطه با اون نیازی که در شما حس کرده. میبینه که این خانم همش هی در رابطه با این که میخوام دیدش خوب باشه، جلوش کسی نساخته باشه، نور داشته باشه، اینا صحبت میکنه، قیمت رو میذاره آخر. الان مردم میرن یه ملکی میبینن 60 میلیون تومان متری، یه ملکی میبینن 120 میلیون تومان. 60 120 تو یک محل. خب تو یک محل است. نه اینکه بگین خب اون شرق، اون غرب، این مرکز، این جنوب شهر، این نه، تو یک محله ملکی هست متری 60 میلیون تومانه، یه ملکی هست 120 میلیون تومانه. ولی وقتی میاد ارزش اون ملک رو در ذهن مشتری بالاتر میبره، خب
خیلی راحت‌تر از اون 60 میلیونی داره میفروشه. 120 میلیون تومانیه. تو 200 متر شما ببینید چقدر تفاوت قیمت هست. پس قیمت این چیزیه که ما فروشنده بهانه خوبیه برای ما. یعنی اولین چیز میگم چرا نفروختیم؟ میگه گفتن گرونه. اوکی. چیکار کنیم دیگه؟ یعنی بهترین بهانه برای نفروختن میگیم چرا ثبت نام کمه؟ میگفتن قیمت بالاست. یعنی بهترین به هر موقع درباره قیمت این چیزیه که ما فروشنده ها برای خودمون در آوردیم. من که نمیخوایم بقیه کارا رو انجام بدیم، سریع میخوایم بفروشیم. خب وقتی که نمیتونیم بفروشیم بهترین بهانه قیمته. پس قیمت یه چیزیه که ما برای خودمون در آوردیم. در صورتی که در واقع قیمت آخرین آیتم هست که مشتری بهش فکر میکنه. شما پرشیا خودرو میری، محصولاتشون قیمتشون بالاتر از بقیه است. میگم چرا بالاتر قیمت گذاری کردین؟ میگه مشتری ما اونا نیستن، مشتری ما اینا. کسی که میخواد این قیمت بخره از ما میخره. الان همون پتروشیمی، همون جایی که شما میگی، همون سازمان ها قیمت میگیرن ولی میرن دوربینایی میخرن که 12 برابر قیمت دوربینای ایرانی قیمتشه. مثلا 1000 تا دونه دوربین چی میخوان؟ امنیتی میخوان، حفاظتی میخوان. خب همون میره اون گرونه رو میخره. دلیلش چیه؟ چون نیازش کیفیت بالاست. میخواد حتما حرارت رو تشخیص بده، حتما صورت رو تشخیص بده، حتما خب چه نمیری ایرانی رو بخره ارزون تره؟ 1/12 قیمتش. پس همونایی هم که شما میگید قیمت محورن ممکن تو محصولات دیگه چی باشن؟ کیفیت محور باشه. دقیقاً. پس ما باید مشتریام، ما اگر آدم ارزونی باشم میرم دنبال همونا، از اتفاق میرم همه جام داد میزنم قیمت من مناسبه. خب اگر ولی آدم گرونی باشم برعکس، میگم کسی که کیفیت میخواد فقط پیش ما بیاد و شما قیمت بخوای اصلا نگاه. خب پس این خیلی مهمه که مشتری هدفمون رو ما مشخص بکنیم. یکی از دوستان گفته درباره مشورت دهی و مشاوره به مشتریان توضیح بدید. خب دوستان عزیزم، بحث مشاوره که من خدمتتون عرض کردم، گفتم که یک فروشنده خوب مشاور مشتریانش هست. مثال دکترها رو زدم، گفتم شما دکتر باید باشید، یه فرد متخصصی باید باشید که به دیگران مشاوره بدید. شما باید بهترین محصول رو بهش نشون بدید، بهترین راه حل رو نشون بدید. الان شما پیش متخصص برید، کسی که متخصصه، حاضرید پول بیشتری بابت ویزیتش بدید یا نه؟ توی ذهنتون زورکی دارید میدید یا میگی حقشه؟ چه فرقی داره؟ اون پزشک متخصصه، اون نمیدونم ان تومن میگیره، اون 2 برابر 3 برابر میگیره. ما آماده ایم که با کی معامله کنیم؟ دنبال کی هستیم؟ یک مشاور. پس ما باید خودمون رو نشون بدیم. یک مشاور چه ویژگی‌هایی داره؟ یک مشاور اول از همه متخصصه. یک مشاور همیشه منافع طرف مقابلش رو بیش از منافع خودش میدونه. یعنی اگر محصولی هم باشه که سودش برای خودش بیشتر باشه ولی محصولی رو معرفی میکنه به ایشون که برای ایشون بهتر باشه. لباس پوشیدن این مشاور مشخصه. تا وارد میشید توی اتاق میتونید پرستار رو از دکتر تشخیص بدید. از نوع لباس پوشیدن، از نوع صورتش، حتی نوع کلامش، نوع حرکت و راه رفتن شما میتونید بفهمید که کی چه سطحی داره. پس بنابراین لباس پوشیدنتون، صحبت کردنتون، تخصصتون و صلاح دید مشتریانتون شما رو یک مشاور میکنه. ولی خلاصه بهتون بگم بهتره که بازار هدفتون رو لیزری انتخاب کرده باشید. این بهش میگم پوزیشنینگ. قشنگ مشخص باشه که این جایگاه مال ماست. ما گرونیم، ما ارزونیم، ما به صرفه هستیم، ما با کیفیتیم. هیچ موقع باخت نداره توی این. خیلی راحت شما مگه نمیتونی ساعت بری ساعت ژاپنی بخری، ساعت چینی میتونی بخری. بعضیام خودش رو پوزیشن کردن رو ساعت سوئیسی. ما گرونیم، ما ساعت سوئیسی هستیم. نمیتونی بگی که چرا. ما اینیم و مشتریای خودش هم داره. خب یکی از دوستان گفتن که چگونه راه رسیدن به یک زبان مشترک با مشتریان الماسی چی هست؟ چطور حفظشون بکنم؟ چطور با احترام بیشتر یا سرویس دهی بیشتر؟ اون مشتریان همیشگی ما دوستان عزیزم 2 تا موضوع، یکی میخوان بهشون ثابت بکنین که آدمای خاصی هستن. ببین مردم دوستان، خود شما دوست دارید مورد احترام قرار بگیرید. ما انسانیم، هممون تشنه چی هستیم؟ دوست داشته شدن. تشنه چی هستیم؟ احترامیم.
به کسی احترام بکنی بندت میشه. پس بنابراین برای اینکه مشتریات نگهداری حتما بهشون احترام بذار. با احترام گذاشتن خودت میری بالا. همیشه میگن نه محل نذار به مشتری فلان، این اشتباهه. احترام دوستان عزیزم بسیار خوبه. سرویس دهی تا یه حدیه. من نمیتونم بیش از حد. باید حساب کنم تا چقدر میتونم سرویس بدم به مشتریای دائمیم. تا حدی که براتون به صرفه است میتونید سرویس بدید، ولی بیشتر نگهداشت مشتریان باید توجه بیشتر بهشون باشه. ما لول ها یا چجوری بگم قدم های مختلفی تو سازمان داریم. وقتی که شما تازه شروع میکنی به کار، هیچ نیازی نیست به این چیزا، تازه بدتر میکنه کارتو. یعنی مجموعه‌ای که جدید شروع به کار میکنن میرن سراغ سیستم ها و CRM و نرم افزارها و اینها، به جای اینکه رشد بکنن تازه چی میشن؟ افت میکنن. شما بهتره با همون کارتا و کاغذها و دفترایی که من گفتم شروع کنی. یه ذره که جلوتر رفتی بهتره که با اکسل کار بکنی. تعداد مشتریات مثلا دیگه رسیده به 1000 تا. شما 1000 تا مشتری که با کاغذ نمیتونی مدیریت کنی. باید چی داشته باشی؟ باید اکسل داشته باشی. دیگه مشتریات از 1000 تا زده بالاتر. بچه‌ها دیگه آموزش دیدن. اون بچه‌های کم تجربه قبلی نیستن که همون رو کاغذ هم میگفتیم نمی‌نوشتن. گفتی بابا بنویس، نمی‌نوشتن. الان دیگه کم کم فرهنگ سازمان، کم کم دارن ساعت زدن رو یاد میگیرن. تازه دارن یاد میگیرن که نباید حرف بزنن با هم دیگه. یعنی یواش یواش داره فرهنگ سازمانیتون بالغ میشه. وقتی که به استیج بلوغ رسیدی، اون موقع است که باید بری دنبال سیستم ها. اونم نباید تازه سیستم های پیچیده. باید سیستم های بسیار ساده شروع کنید. 2 مرتبه از 1000 تا شد 100,000 تا مشتریانت. باید بری دنبال سیستم های پیچیده تر. پس باید هر استیجی رو با همون بری جلو. خب سوال پرسیدن آقای احمد حسینی، ارتباطات با مشتری تلفن حداقل باید چه مدت باشه؟ که خدمتتون عرض کردم که ما اگه پیگیری منظورشون هست که گفتم چقدر باید پیگیری کنیم. اگر منظورشون این هست که چه مدت، شما میتونید مدت‌های زیادی توی قیف بچرخونیش. دونه دونه اینا میان پایین. هی قیف رو پر می‌کنیم، آروم آروم هی مشتری که قبلا یه فاکتور کوچیک برای شما میزد، الان داره میلیونی از شما خرید میکنه. یکی از موضوعات، گاهی اوقات مشتری خیلی بد اخلاق و خشن جواب میده. در این حالت چیکار کنم؟ هیچی، فراموشش کن. ولش کن. مشتری خطش بزن. مشتری که میخواد ذهن تو رو، من نگفتم از تیم افراد شاکی بیا بیرون، من نگفتم حتی بغل دستیت ممکنه یه آدم منفی باشه، هر روز از همه چی شکایت میکنه، آره مشتری‌ها این دفعه خیلی بد بودن فلان، من نگفتم بیا بیرون. برای مشتریان بد هم همینطور. کسی که آزار ذهنی به شما میرسونه، حتی دوستای نزدیکتونه بذارینش کنار. یعنی این فقط درباره فروش نیست، تو زندگی شخصیتون هم اگه یکی دارید که یه آزار روحی به شما میرسه، ولش کنید، برید بعدی.